موضوعی که اصلا کرینجه، موضوعی که همه راجبش گارچو، شما تا ندوتیو خرابش بکنه، چون فکر کنه دوست دختر و دوست پسر یعنی سکس. وای مردم چی راجبش حرف بزنن؟ تو حرف بزن ادیتور نه چش بگو. ولی خب اساس تو عزیزان ارتباط معمولا سنیه کمتر شکل گیری، ولی وقتی برسی و پوینت ازدواج کنکل داستان ستون من رک و پوست کندن، چون بحث سکسه. خوش کنا به ستون من تو کش گفت راجبه حرف بزنه همه که اونیا محیطشونی که این رفتار بکنه. اصلا شاید دوتا شای بیا با حرف بزن. اصلا این قضیه از بیخوبون با مذهب مشکل شاید بعد پشت سرش حرف زداد اون رابطه ای که منجر به سکس به همش ذهن اگه سکس تو واقعا آدم بیشوری آخه. در دروازه عبه وامونه ولی در دهن مردم نبگل بگیره. حتما یه جا چیزی خشونده سه مطارقا ممتاها قسمت 12 پادکست گلمار. ستونی های روز منه راجع موضوع جنجال برانگیز، موضوعی که اصلا کرینجه، موضوعی که همه راجبش گارچوه، هیچ کس خش ناده داخل جامعه راجبش صحبت ببین. موضوعی که همه شو هسته ولی هیچ گردین دوست دختر و دوست پسر. اما من روز بین خودمونی من روز راجع به مسئله دوست دختر دوست پسر صحبت بکنیم. چرا اینقدر تابوه؟ چی جوریه؟ درست نی از نظر مذهبی داستانشه و راه حلش داخل جامعه امروزی با ما تلفن و اینترنت و چیزیا و فرقش هم با فارسی زبونی‌ها خورده‌ای مقایسه کنیم که هیچو چینه هیچو چو ارتباط کله تا دو تا پوسیاشو با هم و برو بریم. اوکی، موضوعی که اصلا داخل جامعه خودمونی از دید ما همیشه تا همه الان تا قرن 21 تا الان با پیشرفت تکنولوژی و همه چی رابطه دو تا پوز بسیار تابوه و راجبش صحبت کردن خیلی سخته. همه چی باید سنتی به، یعنی اگه تو با یک دوتی ازدواج بکنه باید سنتی به، نباید عجبه بنه، نباید با هم صحبت تو کرده از قبل. چرا؟ چون خیلی قضاوت پیش داره. اگه دوتا از قبل با کسی صحبتش کرده به دوتا خرابیه، اگه صحبتش نکرده به چشم بسته ازدواج. با چو بکنیم باید رابطه دوست دختر دوست پسری درست اسمش خیلی داخل جامعه خودمون بده، آیا روحی وجودش که لیبل عوض به اسم عوض به و به شکل دیگه دو تا پست به صورت مسالمت آمیز با هم در تماس بشیم ازم شون خش ادا شون خش نادا که احمد طلاق زیادانه به احمد داستانیت خیانت زیاد نبه. تو گفت لیبلش عوض بکنه، اسمش عوض بکنه. خب چرا نیاز هسته که اسمش عوض بشه؟ دوست دختر دوست پسر یه چیزیه که آخه خیلی بدت جامعه خومه همه که الان بگه خب مطمئن به طرف اول ویدیو که ببینی اگه یعنی چی شما تا ندوتیو خرابش بکنه اصلا پوسیا خرابش اصلا بس دوت نی آخه بحثه که ببین به هر حال زن و مرد دو تا جنسیت که به هر جوریش تو به کنترل شو بکنه سکسوبری حرف نزن چون همه ادونه آیا خود وجهت متن ماجرا هر جوری تو بزبی یا از هم دور نگهشونه بالاخره به هم رسید، بالاخره یک راه از ارتباط با هم به دست داره. مثلا زمان قدیم پیش از 120 رو با بلوتوث مثلا خانواده‌ای همیشه فکر کنند که چیزیا مثلا سره داره تو، ولی خب ببین بچی‌ها تو همیشه زرنگ‌تر از حرفیات. اگه پست شبش با دوتا صحبت بکنه راهش ها، دوتا شب با پست صحبت بکنه راهش ها. الان ما منای اشوب امله میز بگیم آقا جامعه امروزیه الان معضلات ازدواجای کورکورانه یکی که دوتا پست هم دیگه نشناسه داد. خب حتی اگه فامیل درجه یک بشه چون شناختی از هم شونی. خب وارد یه رابطه عبد که بعد چند سال منجر به طلاق عبه و کل خانواده کل دو تا طایفه هر چقدر نزدیک همه چی خوب مچی به نابود عبه. خب سری که از قدیم شو گفت این دو تا باید با هم ازدواج بکنید و این دو تا هیچ شناختی از هم دیگه شونی احتمال مشخصه واقعا بعد از ازدواج با هم خوش و خورم بشه تا چون زمان قدیم دیگه ببین دو تا حالتش هست تو اچده انتخاب تکه مثلا پست چون انتخاب شکه دو تا مجبور ابو ازدواج چکه و حالا شانس دو تا بیشون خانواده پست خوب به بشین پست آدم خوبی به هم دقیقاً. ببین حالت کلیشونه که خب هی خانواده به خانواده هی نارت ارتباط شکل بگیری، حتی همینو که خودت گفت حتی تو اگه فامیل هم که بشه از یک سنی به بعد دیگه انگار با
اطرافیان و دو فامیلی خود هم دیگه، چون که هیشو هم مثلا دوتیا سنجو چه برا تو دیگه ناکر صمیمیتت به تو دیگه ناکر کنه ارتباطی که از بچگیت بود به، چون همیشه اونجا به هم به چشم یک تارگتی نگاه کرده خانواده یا ای پوسه قرار خود دوت فلانی به خود دوت فلانی عروسی بکو، مثلا یک پوسه خانواده سه تا دوت عمه و دوت دوموش هست، خب اینا دیگه الان واسه ازدواج هست نکه با هم نزدیکا بشید، وای مردم چی راجع بهش حرف بزنن، یعنی حتی داخل خود خانواده یک چند نفر که چون کوکودودو پناه هم گوت پست هم از یک سنی به بعد دیگه گارد شدن یا ناکر کنید با هم صحبت. حالا جالبیش ادانه چه ما اصلا نگم اوکی تو منه گوتا پس دومو دوت دومو پس عمه پس خاله نمیدونم هر جوری که حساب بکنه ریاضیش حساب بکنه دیگه خودتو، چون اقوامت بذار با هم ازدواج بکنید ما حالا بعد ژنتیکیش هم لرد اگریم که اگه آقا تو از لحاظ ژنتیکی هم اگه به کریم مکو ما فاکتور اگریم با حالو وقتی که حتی دو نفرم نشونه شکنت می آزادن عمله دادن ها به که آقا دوتا که الان رسیده 16 سالگی 17 سالگی 18 سالگی با هم صحبت بکنید، اونگاه توبوه وقتی اصلا اچت جمعی خانوادگی. حالا درسته مثلا بعض خانواده‌ها خورده مدرن تر دو تا پست راحته با هم صحبت کنید، ولی مینانی که باز مثل صحبتی که راجع به خب تو از چه تخشد تا حالا آقا تویی که ویدیو دادا چه دو چه پست حالا چه تا دوت دومو تو گوته تا دوت عمه تو گوته تا پست خالی تو گوته تا پست امی تو گوته که آقا تو از چه تخشد معیار تا ازدواج چه اصلا تو هنر بلده ادانه نمیدونم نقاشی واکشه آهنگ مورد علاقه چه با اینکه این آدم احمت زندگی تو نقش پررنگی شو آیا اصلا ابی اقد یعنی جامعه خودمون از نظر فرهنگی عقب ببین یه چیزی یکی به نظر ما از نظر مذهبی از نظر فرهنگی چیزی یا وجودش نی دلیل بر درست بودنش نی، چون مدد اقد مثال اشتباهش ازدواجیه منجر به چون الان چند بار گفتم و چون موضوع ازدواجیه منجر به طلاق حتی مثلا چند سال بعد بچه دا بعد بچه بدبخت وسطی گیره درگیر ازدواج ما به فعلا حالا در بالاخره ازدواج نتیجه بحثیه که خودمون راجع بکنیم صحبت بکنیم بیشتر به تمرکز می‌کنیم بین همه ارتباطه بالاخره سنی که حالا شروع به 18 19 20 به نظر چینه یابه که ارتباطه یک ارتباطی به که به دو طرف آسیب نزد از یک طرف هم اینقدر بستنه به اینقدر گارد شونه ملت چینه یابه امتب از یک طرف خب بالاخره خانواده هم حق باشه که نگران با خود دو توش درگیری یا پس بعدی نبه پسش درگیری یا دو تا بعدی نبه به نظر تو چینه یابه که ارتباط امتب و خب امکان پذیر ببین شدنی نی اصلا تو رابطه وقتی که با یه فردی شروع بکنه حتی اقوام درجه یکت هر شخصی یک شخصیتی باشه تو می شخصیت طرف حتی با ننه تو هم شخصیت دقیق تو نداند که تو که چون الان مخصوصا تو جامعه روزی چون اینقدر آدمیا چند بعدی واسه نه منظورت از شدنی نی چیه یعنی که اصلا ارتباط نابشکل بگیره نه نابه تو بگه راهش چه من بگم یک راهی وجودش نی چرا چون الان ما خب مثال از اونجا گفت همیشه از خود شروع بکنه دور مچو دیگه ما با ننا و با کوکو دو یک رفتاریم نی ما با براسیمو یک رفتارم با دودمو یک رفتاریم با بامو یک رفتاریم با ننمو یک رفتاری خب این رفتاریا برگرفته از شخصیتم ها حالا ما چون تا اکیپ دوستیام شخصیتم کامل عوض بودوی باز تا اکیپی دوستیه درجه 1 2 3 چقدر صمیمیشم تو چه حد کنم خو ابراز بکنم حرفیام بزنم یک شخصیت دیگه ما هست سر کار وقتی اچم سر کار با رئیسم چینو صحبت بکنم اگه خم رئیسم با کارگریام چینو صحبت بکنم اینقدر ما خم الان تو دنیا امروز اینقدر شخصیت مو هست هر شخصی چقدر شخصیتش ها بعد تو بعضی وقتا خودشناسی هم سخته ابن طرف واقعا تا سن 50 سالگی برگردی به گذشتهش اگه ما چرا زندگی نم بوده الان دلیل خیلی ازه که آدمیا ناامیدت انگیزه زندگیشونی سر ایه که رضایت عمل شخصی از زندگیشونی حالا چرا اینقدر بسرعه چون دکتر هولاکویی توضیح دادم چون من سوال تو برسم تو فکر بکن یک آدمی که تسن داشت همه چی گفت جز جواب سوال ما چون الان آدمیا تا سن 50 سالگی حالت جامعه فارسی زوب راحت خو ابراز کنه ولی جامعه خودمونی حتی تا 60 70 طرف دنبال آرزوهاش نچده طرف ریسک پذیر نبوده طرف میکشه نبوده حالا به خاطر قضاوت جامعه به خاطر دیگران به خاطر خانواده بسته و همه اینا دلیل به که طرف یک شخصیت چند شخصیتی یک شخص چند شخصیتی نبه که خونش نوسی
حالا می آدمی که خونش ناسیدوی تو توقع تا وچ یک آدمی باش ازدواج بکو یا اصلا وارد یه رابطه با یه آدمی ببی که هیچ شناختی ازش نی، تو اجازه آد خود بشناس، تو بدون اصلا خود از چه تخشدا علاقت چه سلیقت چه، اگر تو خودت شناسی دیگه چه سراغ مرحله بعدی که حالا بشه رابطه خیلی باهات موافق نیستم تهش. چرا؟ ببین ارتباط معمولا ته سنیه کمتر شکل گیری 17 18 19 خب تو آدم کاملی نیست، هیچ آدم 18 سالهش ناشناسه که وای کل بعدیه شخصیت خودش شناسه به هنوز طرف درس و هنوز کار نچیده. خب بالاخره جامعه ببین تو نه ما هر سوالمون خب الان بالاخره ارتباط دو تا پست از سن کم کم شروع دانشگاه چند سالگی چه 18 سالگی دوت بغلته پست بغلته هر چقدر تو داخل مراحل قبلی کم ارتباطات به ولی بالاخره از یه جو به بعد ارتباط شکل بگیری. درست. حرف ما سوالمونه که می بخشی که شاید ارتباط شکل بگیری چی به امکان پذیر به. ببین امکان پذیر بودنش خیلی سخته. اولا که تو فهمیده خانواده یا بسط هیچ راهی وجودش نیست. پوینتش همه دیگه. نه پوینتش اینه که تو هیچ وقت تو اگر نمیشه با بگه حالا ما کوکا براسیم اگر که نمیشه با بگه که آقا پس اکرکو پس باز اکرکو وچه با بگه که مثلا تو اگر نمیشه با بگه با ما دوست دخترم ما تو یک جای شاید با از قبول بکنی یا نه از قبول بکنی ولی وقتی برسی و پوینت ازدواج کنکل داستان ستونه من خب واقعی حالا تازه فکر دوت الان آقا نگاه وقتی که تو در راجع به همیشه اگه از خود شروع بکو تو الان خود یه دو تا خوگی و تصدیق یکیش ازدواجش کرده یکی سینگله آقا من خوگی تو وج بز مثلا چی دوست پسر واجی آیا تو تصدیق داخل جامعه جوری نی آیا تو می جامعه ای که هیچ که حالا به زبون اردای تو حاضر خوگی تو دوست پسر واجی و همه بدونید چقدر سخته چقدر سخته چون تو جامعه هیچ کش نی و اگه وشسته همه پنهانه و تو حالا تعبیر بگه حتی مطمئنم این صحبتی که ما الان کردم اگه تو کیش گفت راجع به حرف بزنه آقا همه که از جامعه آقا وقتی تو تا آقا نه جدی تو وقتی که تو جامعه نبوده راجع بهش حرف بزنه تو تا راه حل چسی واجوره که چجوری عملیش کنه تو اول حرفش بزو ما نگفتیم که همه دوست دختر بشه دوست پسر بشه ما گفتیم آقا چین آبی دو تا پس هم دیگه بشناسی تو مدرسه که از هم جداه خب راهنمایی هم جداه دانشگاه چه یک دفعه پلی پس غریبه آقا می پس غریبه از سوء استفاده کو بومشناب نمیدونم تو بومتنامه باش تعاملات به خب بس ما همه دیگه بعد از جوابی هم یک جوابی هم تو سوالت الان یه بار جواب پرسیدم ببین بحثی که ما هسته خب داخل خانواده انقدر بسته اما گارد شو هسته که یک دفعه از یه جو به بعد خب بالاخره تو وقتی یک دو تا 18 ساله 19 ساله ذهنیت تو شکلش گلته دیگه یه سری چیزا با خانواده در میون نانسه یه سری جریاتی که خانواده‌ات خبرشون نیسته و یک دفعه و به بخش اخورت که با پست در ارتباط رو پست ون به نه به فلان بسا بهتری که خانواده کم کم ذهنیت شده یکی چینی طرف مقابلش بشناسی راهنماییش بکو تا که یک چه بسته‌ای به حالا تو سوالات که مثلا خوگی تو برازی تو فلان دو ببین بهتره که تو با خوگی تو راجع به مسئله صحبت بکنه راهنماییش کنه توبوئه که کسی صحبتش نکرده ولی خب بالاخره باید صحبت به بعضی از با ما یه ویدیو درست میکنه راجع به پریودی اصلا اگه بدون چه اوضاعی مثلا البته چه خیلی مثبت بوده تو اینستاگرام چند نفرش گفت چرا اصلا چه ضرورتی بشه راجع به صحبت ببه ولی خب خیلی هم بالا ده موضوعیه که داخل جامعه وجودش هست ضرورتی نیاز به ضرورتی که صحبت به راجع بهش دیگه ببین به نظر ما یک راه حل وجودش هست چون ما گفتم همه چی برگشته و خانواده‌ای چون خانواده بسته و خانواده‌ای لااقل نسل جدیدتر سعی بکنه اقوام شو از اقوام آقا بالاخره هر طایفه عامه خاله دومو همه وجودش هست اینا پست شو دو شو لااقل آزاد به پستوته با هم حرف بزنه نه که حالا دست دور دیگه هم کنه ماچ به هات هم دیگه آقا کسی دنبال یکی نی آزاد به دو تا پست اصلا وچت اون روته با هم صحبت بکنه چرا همه باید پیچ بکنه آقا اگه ما چه باید دو تا اقوام صحبت کنیم که حتما مجبوریم نه یا اصلا اون دو تا اصلا شاید دو تا شای بیا با حرف بزن چرا جامعه خوب مثلا خانواده سعی نکنه تا لاقل از اقوام شروع بکنه ما نگفتم چه غریبه از اقوام شروع بکنه دو تا بوسیه با هم صحبت بکنه خیلی عادی این گاردش شکسته به چیزی که توبویی که اشتباه تو که ما فشار آورد دو تا مثلا بشه با پس اقوامش ازدواج بکنه یا برعکس لاقل تا 4-5 سال آزادی عمل شده با هم صحبت بکنه بشناسه یه دفعه دی آقا یورو اصلا از دور ازش خشدا ولی وقتی که دو بار باهاش صحبتش کرد که
شدم چندیش یا اصلا تمام تصوراتش خرابه. دو تا جا با طرف هچه اصلا مدلی که طرف با بقیه برخورد کرده اصلا چیزیه که تو خجالت زده بشه نه اصلا باش در ارتباط بشه. حالا بعدش من مثلا اگه ته شهرت اگه ته شهرت اصلا دو تا پاسه مثلا دو تا عمه پاسه دومون یک کافه یا چه صحبتشون که ابو تده ایجت نی آقا مثلا ته روستاها کلا زندگی نیت ده هم همین آورده. نه حالا تده کوچه چه ده منظورم که کسی که ده زندگی کرده زندگیشو 100% ده نی بخشیشو ده بخشیشو داد شهر رفت و آمده خیلی بهشتاو بده به نسبت قبل. یعنی امکانه وجود داشته. از یه طرف هم به نظر ما حالا شاید بگی که هنوز خیلی نشدنی و موافقم باش، ولی که دو طرف خانواده نه یک طرف، مثلا خانواده پست بدون که پستش فلانی دوست دخترشه خانواده‌شون در جریان بشه، خانواده دو تا هم بدو ارتباط یک حالت مثبت یک حالت آخه ادون اصلا نشده اصلا این قضیه نشده. چرا نشده؟ یعنی گفتم از نظر فرهنگی ها چرا؟ چون یک جامعه من راجع به جامعه خودمونی صحبت بکنیم دیگه، جامعه مذهبی نیه اصلا این قضیه از بیخوبون با مذهب مشکلشه. یعنی تو از نظر مذهبی شدنی نی تا همین که راجع به صحبت بکنه اصلا تو بوشکنی کرده، راجع اصلا برخلاف مذهب صحبت کرده. چه ضرورتی وشه دو مونا راجع به مسائلی هم ناب اصلا صحبت بکنیم. چون چرا صحبت بگو نه که مثلا طرف آقا اعتقادش دود با سن تکلیف که بعدش مثلا اگر کو ازدواج بکو دود با چشو گوش بسته اعتقاد طرف شد اصلا موضوع اعتقاد مزخرفی بهش عقیدمون نبه موضوع که داخل جامعه خودمون زندگی نکردیم، ولی بالاخره بخشی از جامعه خودمون بخشی از جامعه هستیم، ولی اینقدر بخش مذهبی نقش پررنگی وشت منطقه ها به نظر ما خیلی سخته. تنها راه حلش ببین خانواده دو تا پست با هم صحبت کرده، تو فکر کردی مثلا ته گوشی یارو 24 ساعته ته تلگرام ته اینستاگرام ته واتساپ اون خوشو به اندازه کافی فشار شنله دستابا چه دماغ یا چک کنه بچه چک بکنه خواهی اشتباهی بینو با بچه صحبت بگو چرا بچه چک بکنه اینستاشو فلان ناکر کنه. کسی که شهر بچه چت بکو مخفیانه با دوست پسرش یا دوست دخترش قرار باشه خانواده ها دیگه ارتباطه هسته. چرا کم کم حالا من نگفتم یک دفعه طرف مثلا دوست پسرش بیاره خونه جلوی فلان کم کم چرا راجبش صحبت نبی؟ چرا مثلا چه نه به صدا بگم روکو پوست کنه چون بحث سکسه، چون فکر کنه دوست دختر و دوست پسر یعنی سکس. آقا اصلا اینا نی دوست پسر دوست دختر بخش شناخته. آقا درسته تایتاش هم دیگه ازدواج مچه سکس دیگه به دنیا آوردن یه بچه دیگه و تشکیل خانواده و چیزیا. ولی خب چیزی که واقعا هسته بحثه که آقا همیشه دید اگه آبروش و بحثه که یارو مثلا بیشتر از سمت دو تا، یعنی از سمت دو نه که بگی غیر منطقی یا منطقیه، ولی خب به نظرم به خاطر سکس قضیه که اگه وای مثلا خیلی سخته دیگه. بالاخره چیزیه که به قول تو مذهب جلوش اشگلته، خانواده جلوش اشگلته، مدرسه و تحصیلات جلوش اشگلته. خب خیلی از 1000 تا راه شابسته، ولی همچنان وقتی که تو 1000 تا فیلترت نده و همچنان همه از این فیلتریا رد بداد بدون که این فیلتریا اشتباهه، پس تو باید کم کم قدم واسه هسته که اشتباهی که الان مثلا نسل خودمون دونسته، حالا باز نسل خودمون گفتن نسل ما با نسل خیلی 10 سال اختلاف سنی ما نسل ما خیلی فرقه، ولی باز هم نسل ما که خیلی قدیمی باز 70 و 80 شروع بوده 80 خیلی واسه ما فهمیدم میگه اصلا بحثیا نی تو اصلا شب بگه کلمه مکو تو زیر گوش ازو بچه دهن نوردی نه که حالا تو زیر گوش ازو میده تربیت خانواده، ولی خب بحثی که تو بگه جامعه بسته نی. ولی خب آقا چه راهی وجودش تویی که مثلا الان تا سن 30 سالگی یک بچه‌وته 35 سالته یک بچه‌وته چی نتای گوتش کنه آقا تو اگه واگرد مدل تربیتن قدیمی که مینه که ما تربیت بسم مینه که ما گوت بسم خب واقعا لنسل جواب ناده. بعدن به نظر ما کلا قضیه بیخوبانه معضلش کجای دو تا بخشه. داخل جامعه منطقه خمو معمولا دو مدل زندگی وجود داشته. خانواده دو بخشه، خانواده که پدری که مادر پدری که نقشش نی. الان مثلا تا روستاهای منطقه خون بهش ترجمه خب معمولا پدر 1 سال از زندگیش نی 11 ماه از زندگی ته کانون خانواده نی و مادر فقط بخش تربیتن در نظر گرفته خب سر همه اصلا باعث بوده که هیچ شناختی از بچهش نبه، هیچ صحبتی با هم نبه و از اون طرف بچه هیچ آزادن عملی در
ما خب مثلا بچگی خب با صحبت کنم هر چی مثلا من نه نگو نه چه با گفت و نه که ما با دوستیام هم صحبت می‌کردیم اکثر همکلاسینیام همه واسط خب حالا فکر بکن اصلا ما تو 10 سال اختلاف سنی ما اصلا بازم تو همینو واسه فهمیدی و به نظر ما ته قضیه تربیت نه اگه منویشیم جلو همین تا 100 سالم ها هر چقدر تو تابع که دهه 90 فلان بهمان همه که با چینو تربیتش کرده بده یا زشت یا تا آورن ما ببره تا فلان بکنه ولی اگه خیلی مطرحه حالا موضوعی بگم مثلا ما خود واقعا تا حالا پارتنر خودمون زبون نبوده به خاطر همه بحث دوست دختر خودمون زبون نبوده خودمون زبون یعنی رفیقم بوده با هم ارتباط ما بوده ولی هیچ وقت تو هستی تو الان رفیق دو تا هستی که با هم چی در کافه و هیچ چیز سکشوالی با هم تو نیست اکیپ الان ببین ولی خب یعنی گفتم تا حال بالاخره الان ما داخل ده زندگی نمی‌کنم خیلی فرقه منظورم تا اون تایمیه که داخل ده بودم هیچ وقت مثلا خیلی کمه 16 آخه ما الان هم ددام یعنی میا که الان هست رفیقی که بوده و الان همچنان تده همچنان ارتباط چوب و دوتیا مینه که مثلا ما ارتباط ما اصلا نیسته و خب یعنی چی مینه که تو ارتباط یعنی که تو نگاه تو یعنی منظورته که تو اگر کنه نگاه سکسی و نگاه دوستی با هم فرقات بینه ولی اونیا اینو نیست نه که اونیا اینو نیست اونیا محیطشونی که این رفتار بکنه محیطشونی که آزادن عملیشون یعنی داخل ده تو نامونه دو تا اکیپ دو تا پسی با هم بشه در و ای بده آخه خیلی همه جوری آخه کجا وچه اکیپ دو تا پست خب کجا وچه بالاخره هم میگه که دو تا با هم چه داد دو تا پست جدا با هم چه داد به نظر ما خیلی سخته از خب سخته دیگه ولی خب راه حلش باحال‌تر مثلا باحال که ولی خب به نظر ما باحال‌ترش اینه که خانواده شروع بکنه خب رابطه بین از بچهای خانواده‌ات قومی‌ها باز به بکر کنه صحبت الان گفتم که حتما نچید هم دیگه بغل بکنن ما چوکولوج بگنت که آقا بغل کردم همچین چیز خاصی نه من آقا نه منظورم اینه که به سکس منجر نمیخواد بحث ماه آقا تو مستقیم صحبت بگوش نه انقدر در لفافه صحبت من خواهی خورده اول گوشو کنه سری ردش نکنه تتکه نه ولی خواهی جدی واقعا دوست دختر داشتن و دوست پسر داشتن الان تا منطقه خون بودای موزل چرا؟ چون طرف به صورت پنهانی با یکی رابطه وش هسته به خاطر خانواده ناکر کو بیان بکو مناگم آدمی که باش رابطه وش خیلی آدم خوبه و اگه با ازدواج بکو موفق بت نه یک رابطه ای که وجود وشه خب حالا رابطه اوندای مخفی کردوی بعد به ازدواج به اجبار خانواده با یکی ازدواج کردوی که هیچ علاقه بهش نی حتی اگه اون زندگی نه اگر چه خوب نبوده ولی چون تا پس ذهنش می آدمی که شینی این زندگی نه هیچ وقت قرار نموفق یه چیز بدی دیگه که هسته که چون خب رابطه‌ها همیشه مخفیه دیگه بعد بخشی از موارد هسته که یه دفعه رابطه علنی بوده مثلا باید دوتا فهمیده که دوتاش باید پوسی در ارتباطه و خیلی مشکل به وجود داره. آقا ما داخل ایران ما هست زنکشی مثلا چه وش هسته دیگه تو یوتیوب نه آقا چیزیه که هست دیگه هست ولی تو یوتیوب فکر کنم ناکرتون راحت بگه راجع به قضایی که گفتا باید یا در لفافه بگه آقا ما دونستم چه ولی خب تو یوتیوب چه وش هسته احتمالاً فکر نکنم مشکلی هست ها راجع به چیزای خشونت ولی خب یعنی به خشونت منجر بوده این نبگیم یعنی خشونت‌های بعد فیزیکی خیلی زیاد و خب این بخش هم هست چون اگه از قبل یک ارتباطی و یک درسی و یک یعنی واضح بود که دو تا با هم در ارتباطه خانواده البته یه چی هم ها یه چی بگم ما اصلا ته بچه‌ها که صحبتون کردی یه چی درکم کرده خیلیا اصلا شونای قضیه وجودش به چرا چون اگه قضیه وجودش به دوت همیشه به قولن چش و گوش بسته تا هر چیز گفت اگه چشم ولی فکر کرده حتی تا نسل اروز خیلی هستش بالاخره گفتن که تربیت چقدر تاثیر روشه طرف جوری تربیت بوده که شاید تمام پاور قدرت مال خوش به سر همه هر چقدر دوته ببین درسته چش و گوش بسته بهتاشون خشد اصلا از اون همه ببین یه بخشی هسته ولی من اصلا تایم میاد که دیگه گوشی نبود الان طرف باید بابا الان دیده درسته ولی باز کمتره ببین الان و می آدمه باید که نسل ایروزی اجی چند جا منی مثلا بعد پادکست تو هم زر سوال با فلان اكو از کیش گوده حرفه بزو ادیتور چش بکو ولی خب اساس تو عزیزم گوش بلوری شلوغی ببین
هیچ کاریشون از ساختنی کم کم از بین نچه، شاید 10 سال دیگه، شاید 20 سال دیگه، ولی از بین نچه. چرا؟ چون اول آخرش دو تا پست باید با هم رابطه شو به شناخت. رابطه یعنی شناخت شو. اصلا من آدم صحبت کردم که شاید قدرت مثلا دست خوش به همیشه. ببین روز ذهنیت آدم با یک سریالی عوض بوده. آدم با یک سریال ذهنیتش شکل گرفته. دنیای اروز دنیای تکنولوژی، دنیای دیجیتاله. دیگه بخش تربیت سنتانه کم کم چیزای لرد. یعنی خیلی خانوادگی ها نیست که بچه‌هاشو تربیت کرده. سوشال مدیا که بچه‌هاش تربیت کرده بیشتر. و خب تو خیلی ناکر که الان مثلا ترند روزی روز فمینیستیه. طرف یک هشتگ فمینیستی سرچ بکنه. البته نگاه که تو حس کردم جوری که تو صحبت کرده مال اکیپیه که دبیه، یعنی تو وچه تده تا انا فکر تده زندگی کرده. خب تده روستا الان منطقه خون 10-20 تا روستا ها. الان ته روستا کدوم دو تندی ابرازش کرده که ما خیلی ما فمینیستیم، ما راجع به اصلا کرده تعاملی با دو تا خودمونی برقرار بکنه که دو تا تو بگه مثلا ما فمینیستیم. اکو دو تا که کوه نه دو تا که تده. ببین فمینیست یه چیزی که اصلا جمعیت گوشو اصلا چی بگم دو تا که هنوز ناکر که آزادی عمل در پوششش به تو راجع به پوشش تو تفکر فکر کرده که آزادی عمل در رابطش به داداش کنکله پوشش خیلی سخته ولی یه چیز اصلا سخته نی. پوشش ظاهره اون رابطه ای که منجر به سکس به همش ذهن اگه سکس ببین چرا سخته خانواده همینه دیگه. از یه طرف دولته، یه طرف باننه، یه طرف دیدی که جامعه تاسه. یک دو تا 18 ساله درسته که خیلی از خوش تصمیم بگیری، بعضیاش تکسر ازن، بعضیا محدود شده کنه. ولی همین دو تا وقت 30 سالش بود وش دی اکرکو حق خوش بگیری و خیلی ها هست. یعنی بچه جور دیگه تربیت بکو یا نه؟ نه اصلا خوش تصمیمی که اصلا خوش اگلی بالاخره درسته. شاید یعنی من دو تا که 18 سالگی حق انتخابش نمیته 30 سالگی اگه ممنوع از سوای اجاب بکنه یاد اگلی بالاخره یاد اگلی. الان روش تربیت درسته که خیلی تاثیرشه ولی خب گفتم اگر یک نفر هسته که مثلا 30 سالشه و من آزاد نسه خوش نرسه شاید خوشش نهسته. در خیلی از موارد از اونم حتی هنوزم در خیلی از موارد دست خوش نی ولی باز برعکسش هم خیلی وجودشه. تو باید خود بعضی وقتا خود با دست خود ارزش قائل بشه. مثلا تو اگه توشه عروسی بکنه تو باید خود بشه بدونه که آقا تو موقع عروسی چه حقی است تو گلته بوده و چه حقی اکرکنه بگله. تو مکرکنه مثلا مهریه و نسیه ولی به جاش حق طلاق واسیه. آیا شما به عنوان یک دو دارو به افکتو کرده؟ خب چه یکی که کرده که دیگه خب دیگه باید بشه چه یکی که باید آدم خوش از خوش ارزش خواهد. آخه مشکل دیگه هم که ما خب مثلا خب الان وای مثلا نسل اکثر کسایی که پادکست خوبون داد خب مثلا جوان‌تر دیگه مثلا زیر 40 سال شوه زیر 50 ساله. خب کسی که زیر 50 ساله تقریبا یک نسلی با خون بیشتر فاصلهش نیست. چه یا افهمی درک کو وقتی خب میگفتم دوست دختر دوست پسر منظور ما اینه که وای سری سکسی و فلان و داستان فهمیده یا رابطه چه درکی واش هست که حتما باید یه تعاملی قبل ازدواج به یک شناختی به وجود بیاد نه به همینه بشه سر سفره خوش که نه به سوتون من. ولی خب تصمیم که گلتوی بزرگ فامیلت گلتوی می که خاله گوتر است و عمه گوتر است و دومه گوتر است و عمه گوتر است و ننه خاله ننه بای دونستا اینیا بیشتر تصمیم گرفت تو و اینا پادکست خودمون نداد. الان نانو مثلا چینو صحبت بکنیم که پادکست نه که عاجز نالی من یه جوری بگم که آقا واقعا اصلا خب الان یه راجبش صحبت بکنیم که یه دغدغه‌ای شاید راجبش صحبت ببه پخش ببه و ببه یک راه حلش از واجوره که این مشکلی که داستانی که اینقدر مشکل هست پیشون داره کمتر ببه. ولی نه آقا ننه خاله که نه چه پادکست ما تو نگاه بکن به نظر ما حرفی که لازمه و گوشی برسی بالاخره از یه طریق هرسی اروز موتو هنوز مهمه مخاطب مون نیسته که به گوش برسی. شاید 2 روز دیگه یه نفر که مخاطب زیاد تایش از ببینی که آقا راجع به موضوع صحبت بوده هم بیا صحبت بکن. پس سوتون من تویی که پادکست گو شاکر تای کنده استدام گرم گوش تا کرده یا لایکی بکو سابسکرایب بکو اد تو استوری بکو که مخاطب ما به شاب برفیا بکشه بقیه برسی. دقیقاً. و خب این مهم همه که کم کم شروع به گفتگو انجام بده کم کم بالاخره موضوع از خودمون باید شروع بکنیم دیگه. وقتی خب
آخه نه استوب بکنیم. مخالفم از خون شروع بکنیم. خواهی که یعنی تو اجازهات خوگی تو دوست پسر راش به از خون شروع بکنیم، یعنی ما حاضر نیستیم تو جامعه که قد بسته خواه هیچ که حاضر نیم مثلا با هم دیگه تعاملش به خوگی مداخل مسیر قرار بگیری، هر چقدر طرف فکر بکو بسته. ولی خب اگه یک جامعه آرمان یه جامعه نه یه جامعه در نظر بگیر حاضر یا نه زیاد مهم نیست. نه خب تو نظر ما پرسیدا، تو نظر ما نه من منظورم اینی که نظر تو مهم نی اصلا منظورم میگه نظر تو از طرف مهم نی، چون بالاخره کار خوش کردی. خب بس ما گفتم اگه یک جامعه که تو جامعه ابه واقعا درست کنه، اگه مثلا تو جامعه بچیم که آقا اوکی رابطه دوت و پس آقا دوت با پس صحبت بکن ما چی تو کوچه دا ما کجا خر سواریم مرد حسابی. تو گفتا دو تا پس رابطه شو بود دوت سوار ماشین بودوی چدای سوپرمارکت خرید کرده با 3 تا از دوستیای دختراش، بعد پشت سرش حرف زدن طرف هست صاحب دکانه، طرف هست نمیدونم کسی که تده کار کرده 24 مثلا کشت آخرده اینا چه دیده 4 تا چه پشت سرش حرف زدن. تو توقعات می آدمی که اینقدر مغزش بسته، می آدمی که نفهمه، یعنی آدمی که ببین تو واقعا آدم بیشوری و خودت دونستا کرد، هم بیشوره هم نفهمه. نه آدمی که آقا جالبی شه تو سوار از خود بچه تا خب ایش آگت کارما تو وقتی که راجبی یکی با صحبت کرد و قضاوتش کرد آقا مچه ته یک روستایی نه پارک بوده نه سینما بوده نه سرگرمی بوده، خود می 4 تا 5 تا 22 تی که تا سن 18 سالگیت باید خونه این نوینت نه تو بکنه. خب مردی که خرشونه بچه در پارکی بچه آقا چی تا بگم حالا ما گفتیم دوست دختر و دوست پسر، دوست دخترهایی که با هم دیگه دوست ناکر کنید با هم بچه عجبینه دیگه ما اوام راجع به دوست دختر دوست پسر صحبت کنیم. ما جمع کنیم. ولی خب چی تا بگم این حرفیا خیلی وقتی از داخل خود فامیلمون داده نشأت گیری، یعنی خوش راجع به دو تا نیت حرف بزنید گپ به یک آدم لاچاقی چونه تو هم به خوش اجازه در دروازه عبه وامونه ولی در دهن مردم بگله مشکلیه که نه آخه برگردی به جامعه خوم هم بخش از جامعه ایرانی خواه خیلی چیزها اشتباهه تا نباشد چیزکی مردم نگوین چیز آیا چیزی ببخشید کس و شعره خواه یه بخش خیلی کس و شعریه. چرا؟ چون ما همه الان من راجع به خوگی تو ننت تو صحبت بکنم و کلی تهمتشو بزنم و راحت دهن به دهنم بدونی که بدبختی های اتفاقشون افتاده از ولی طرف آخر به قول چه راجبش صحبت بودوی و اینقدر راحت ما سوا راجع به هر کم اکرم راحت وچم نه که حالت روش بگم اصلا یه جوری بگم که نفهمت ما هم گفته خب و خرابش کنم. آیا درسته؟ آیا عبه بگه که تا نباشد چیزا که مردم نگن چیزا بعد کسشریایی که قدیم بوده باید شو در ورینیم دیگه مغزمو درست کنیم خوب بهتر کنیم. حرف خوب همه ولی خب خیلی سخته متاسفانه خیلی سخته خیلی سخت نی اگه 4 تا پوفیوزی که مثلا تا سن خومت بازم عقاید کسشریشو هسته درست بشه در چه مشکلیه که یه مش آدم کثافت لجن هستید که خوشو همه کاری اکنت خب ولی در نهایت ادای آدم خوبه داره در نهایت اینه که نه وای دو تا فلانش که فلانه. آقا ما چی الان نگم تی کسی که راجع به یک نفر اجبا یه بخشی صحبتی پخش کرده حتما یه جا چیزی شاید میگه گوش داده نه اصلا بذار روک کپوس کنه حتما چیزی یه جا کنیش داده بوق اگه بنسه بعد نمیشه آبه ظرفم بزن صدا افتاده میگه راجع به کسی دیگه و عرضتا یا چه سجا کنید داده یا هم گوی تذر بله که تا راجع به بقیه صحبت ببره و مال خود پوشش داده ببه نه که راجع به خود پوشش داده ببه. پس به نظر ما زپ تاپ نه خب همه ما الان تو جامعه‌ای که 4 تا دوت بعد وقت نکرداد وچت و 4 تا دوت چداد با هم در دوت با دوت چدوی در یک کافی واقعا درست می‌کنه واقعا خیلی سمه ها ما اصلا ما راجع به دو تا پوز ارزون 4 تا دوت با هم نکرداد طرف وچت در با هم بگید بخونه واقعا ما لعنت به تو نه جدی خیلی سخت دوت بودن تا فرهنگ خودمونی ها شما خیلی سخته راجع پریودیت اینا به صحبت بکنه 4 تا دوت با هم تنوی یه جای وینی یا چی بخوره نه که مشروب بخوره نه که دوست پسرتون عمره 4 تا دوت وینه با هم پرتقال بخوره اصلا بگی اوکی راجع به داستان خود صحبت بکنه 4 تا درد دل بکنه خب همش ما بایم راجع به صحبت کردیم دوست دختر دوست پسر داشتن چه جوری رابطه قبل از ازدواج به وجود بیاد که دوست دختر هم نکرده با دوست دخترش دقیقاً دوست دختر نبوده با دوست دختر بشه بعد ما راجع به دوست دختر و دوست پسر ولی خب موضوعی که لااقل همین که راجع بهش هم صحبت بکنیم خالی از لطف نیست. کردش خیلی مهمه
اگه جو به بعد باید شروع به راجبش صحبت ببینیم. بله دو تا نسل متفاوت بینه راجبش حرف فکر کنم بزنه. بوری حرف موضوع پادکسته و شما هم اگر نظری تو راجب تجربه تو بگی، از تجربه تو بگی، با شیت تلگرام چت ناشناس تجربه تو بگی. شاید دوتیه که دوست پسرت بوده به مشکلات خورده بگی، تمام اپیزود بعدی بگیم طرف تجربه به درس چسوبه به شاید خدا نکرده من بد نبوده است تو ها خدای کرده من خدای نکرده من بد نبوده است ولی خب بازو کردهش باعث پیشگیری از خیلی چیزا هست بقیه چون ما دو تا پست نکردیم راجع به تجربه دوت صحبت بکنیم که همیشه نقده هست ولی خب حالا بالاخره ما مهموش داریم در آینده پس حتما شما نظرات تو بگی کامنت بنویسید حالا کامنت هم نویسید دایرکت ما بگی تجربیاتو چه نظر شما اصلا راجع به اینکه دوست پسر آدمش بی و دوست دخترش بی چه دقیقاً. اصلا منطقی هست خیلی از خود دوتیام خیلی حساتی گارد شو اصلا به نظر شد دوست دختر دوست پسر چه بدیه تو کامنتی ها بگی یا تو دایرکت کنه بگی چرا اگه تو دوتیه که ذهنیت تا کامنتی ها بگی چرا اینا و اگه پست بگی چرا که نه ما کنیم اون رو باشم بشنویم هرچی ما پادکست کوتاهیم همیشه که نظر خوبه و ممکنه غلط به و دلیل بر درستش نیست شما اصلا بقیه جواب نده احتمالش هست که از شما هم جواب نده پس شما هم نظر خودتو بنویسه یا لایک و فالو و سابسکرایب چون از زیاد نچ تمام یعنی هاچی برو بریم واسه تا یه پادکست دیگه ماچ بروی گلتون